درود دوستان، 22 نوامبر روز شنبه بعد دو روز ما رو خیلی محاربه های جالب در پیش انتظارند و شروع میکنیم از لیگ RCC بوکسینگ در روسیه. بوکسر تاجیک شکرت سلامتوف با رکورد 6-0 3 تا ناکاوت بر ضد ورزشکار ازبکستانی بوکسر ازبکستانی لازیزبک فاتویف با رکورد 7-0 3 تا 2 تا ناکاوت مبارزه خواهد کرد. دوستان حاضر ما هم میدونیم که بوکس ازبکستان در سطح بالا است، رقم 1 در جهان است و ما امیدواریم که بوکس تاجیکستان روزی شنبه روز 22 نوامبر بر ضد بوکس ازبکستانی دست بالا خواهد شد. شکرت سلامتوف 6 برد دارد، یگان باخت ندارد و امیدواریم که روز شنبه دست بالا می شود. دوستان فکر خودتان رو در این باره نویسید و ورزشگرانتان رو دستگیری کنید در کامنتاری ها. این ورزش است و همه میخواهد که ورزشگری دوست داشته او دست بالا شود. و روز 22 همین روز در همین لیگ RCC بوکسینگ یک بوکسر تاجیک خوب دیگر انیس چیلایف با رکورد 11-0 بر ضد ورزشگری افریقایی چمپیون افریقا ریلوان لاول در رینگ میبرند و ما امیدواریم که انیس چیلایف هم روز شنبه دست بالا می شود. دوستان انیس چیلایف رو در کامنتاری دستگیری کنید چون که حریفش خیلی پرقوت است، خیلی پرتجربه است، چمپیون افریقا هم شدگی است و امیدواریم که انیس چیلایف روز شنبه دست بالا می شود. باز روز 22 نوامبر روز شنبه در لیگ UFC ورزشکار نامدار تاجیک نورالله علیف در قطر مبارزه میکند و امیدواریم که او هم بر ضد حریف خود از انگلیا دست بالا می شود. دوستان ورزشکاران تاجیک رو دستگیری کنید، فکر خودتان رو نویسید در کامنتاری ها کی از آنها شانس زیاد دارد کی دست بالا می شود و ما امیدواریم که همه آنها دست بالا می شوند. و باز یک خبری مهمی دیگر در لیگ نایزا، این لیگ MMA قزاقستان هست، در این لیگ یکمین بار در تاریخ ورزشکاری تاجیک بیژن خوجالیف بر ضد ورزشکاری قزاق بگژن ابوالقاسم برای کمربند لیگ نایزا مبارزه خواهند کرد. این روز 29 نوامبر می شود بعد 2 هفته و دوستان بیژن خوجالیف رو دستگیری کنید. امیدواریم که در این لیگ یکمین تاجیک قهرمان این لیگ می شود و دعا میکنیم که اون روز 29 نوامبر دست بالا شود و قهرمان این لیگ شود. این یک افتخار برای مردم تاجیک است. دوستان فکراتون رو نویسه کی چی خیلی شانس دارد در همین محاربه ها و دعا کنید که همه تاجیکا دست بالا شوند. من ان شاء الله که روز 22 روز شنبه به شما امون بعدی مبارزه ها حتما به شما این خبرها رو میرسونم که کی دست بالا شد. دوستان در کانال مشتی تاجیکی ابونه شوید و همیشه فایترهای تاجیک رو دستگیری کنید و دعا کنید که اونها همیشه دست بالا شوند. خدا یار و یاورتان باد.